توی این سوال میز یک دریل نشون داده شده. صورت سوال میگه اگر ضریب اصطکاک بین پایه و میز در این قسمت برابر با 3/10 باشه و اگر کارگر فراموش کرده باشه که کلمپ در اصل میز رو ببنده، یعنی میز بتونه سر بخوره بیاد پایین، میگه آیا این میز سر میخوره بیاد پایین یا نه و این رو محاسبه بکنید. ضمناً تماس میز و این میله یا ستون توی نقاط آ و بی داره اتفاق میفته. خب توی نقطه آ و بی چه اتفاقی میفته؟ اگر هم میگه از وزن میز هم صرف نظر بکنید و فقط نیروی دریل رو در نظر بگیرید. خب اگر نیروی دریل رو به پایین مقدارش برابر با F باشه، ما توی نقطه B عکس العمل N رو خواهیم داشت، اسمشو بذاریم N1 و خب اگر میز بخواد بیاد رو به پایین، یه عکس العمل هم به خاطر اصطکاک داریم به مقدار مو N1 و همینطور توی نقطه آ هم عکس العمل N2 رو خواهیم داشت و یک نیروی اصطکاک به مقدار مو N2 که رو به بالا خواهد بود، مو N2. خب میایم و این مقادیر N1 و N2 رو به دستش میاریم. اگر بیایم حول نقطه آ گشتاور بگیرم من، سیگما M حول آ برابر با 0. ببینیم چی به دست میاد. اگر حول آ گشتاور بگیریم، نیروی F ضرب در بازوش گشتاور ساعتگرد ایجاد میکنه. علامت ساعتگرد رو مثبت در نظر میگیرم. میشه F ضرب در بازوش چقدر هست؟ 450 به اضافه نصف شعاع میله، یعنی به اضافه 125 دوم میشه به اضافه 62 و نیم. این گشتاور F هست. خب به صورت پاد ساعتگرد ایجاد میکنه. گشتاور N حول نقطه آ به صورت ساعتگرد گشتاور ایجاد میکنه. مو N هم به صورت ساعتگرد. پس من میتونم این مقدار رو مساوی قرار بدم با N1 ضرب در بازوش که هست 200 میلیمتر ضرب در 200 به اضافه با مو N1 ضرب در بازوش که بازوش میشه قطر میله ضرب در 120. خب میتونم مقدار N1 رو بر حسب F به دست بیاریم، چون مو رو هم داریم مقدارش رو برابر با 3/10. خب مقدار N1 رو اگر بر حسب F به دست بیاریم، N1 مقدارش میشه 2.16 F. خب مقدار N1 به دست اومد. حالا که مقدار N1 به دست اومد، میتونم بیام و سیگما Fx مساویه با 0 رو برای میز بنویسم. اگر سیگما Fx مساویه با 0 برای میز بنویسم، میبینم که N1 با N2 با هم دیگه مساوی میشه، یعنی N1 مساویه با N2 خواهد بود. پس مقدار N2 رو هم عملاً داریم. خب اگر این میز بخواد رو به پایین بیاد، یعنی سیگما Fy براش در نظر بگیرید. اگر میز بخواد رو به پایین بیاد، رو به پایین مقدار F رو داره، پس رو به پایین مقدار F رو داره و رو به بالا 2 مو N1 به اضافه N2 خواهد داشت. 2 نیروی اصطکاکی خواهد داشت رو به بالا. پس رو به پایین مقدار F رو داره و رو به بالا مقدار مو N1 رو داره با مقدار مو N2. خب N1 و N2 که با هم برابر هست، پس میشه 2 مو N1. 2 ضرب در ضریب اصطکاک هم هست 3/10 و ضرب در N1 رو هم مقدارش رو به دست آوردیم 2.16 F. خب این مقدار رو اگر حساب کنیم، 2 ضرب در 3/10 ضرب در 2.16 میشه 1.3 F. پس ما رو به بالا 1.3 F داریم و رو به پایین یه دونه F داریم. پس غالباً میز سر جای خودش باقی میمونه و رو به پایین نمیاد.